قرآن اول ابتدایی صفحه 17. با کمک معلم خود این شعر زیبا را با هم بخوانید. به نام خدا بسم الله. اسم شعرش هست. به نام خدا بسم الله. مشکل گشا بسم الله. همیشه بر لب ما اسم خدا بسم الله. ما را بود نگهدار در هر کجا بسم الله. خب ببینید این شعر کاملا معنیش مشخصه. یعنی میگه کسی که میتونه مشکلات ما رو حل کنه، مشکل گشا، یعنی مشکلات رو گشایش بده، گره از کارمون باز کنه، مشکلات رو حل کنه، نام خدا هستش. همیشه روی لبمون اسم خدا باید باشه و کسی که میتونه از ما نگهداری کنه، نگهدار ما در همه جا باشه، در هر جایی باشه، نام و یاد خداوند و کمک خدا هستش. تابلو زیر را با رنگامیزی تزیین کنید. توی این تابلو همون بسم الله الرحمن الرحیم با خط زیبا نوشته شده. به سلیقه خودتون میتونین این رو رنگامیزی کنین و خوشگلش کنین.